مرکزی پلیس در پاریس نوشت و ادعا کرد شهردار مادلن بدون تردید همان ژان والژانه. ولی جواب غیرمنتظری دریافت کرد. ژان والژان قبلا توقیف شده و قرار روز بعد در آراس محاکمه بشه. به خاطر نجات پیرمرد که امکان داشت به جای اون زندانی بشه، ژان تصمیم گرفت اعتراف کنه. به طرف آراس. ژان برای اینکه شان ماتیو رو نجات بده با سرعت کالسکه میروند. برو ایمون، برو تونتر. ولی اگه پیرمرد رو نجات میداد، ناجی کوزت ژان والژان زندانی میشد. چقدر سرده. بازم که داری وقت تلف میکنی، این چجور کار کردنه؟ همش داری بازی بازی میکنی. تو عمدن تفره میری که منو عصبانی کنی. نه اینطور نیست، دستم زخم شده. دستات زخم شده؟ کم دروغ بگو. دروغ نمیگم. خیلی معذرت میخوام خانم. ببین چی کار کردی، مخصوصا ظرف و شکستی که منو ناراحت بکنی. نه معذرت میخوام، خواهش میکنم منو ببخش. مامان کمکم کن. بعد از ظهر همون روز دادگاه شهر آراس در حال خاتمه یافتن بود. قیافه متهم یعنی شان ماتیو خیلی شبیه ژان والژان بود، همون قد و قواره و همون سن و سالو داشت. اون چوب فروش بود. ژان هم قبلاً یه همچین شغلی داشت. در دادگاه شاهدی بود به نام بلووه که در زندان تولون با ژان هم سلول بود. تمام این حوادث باعث شده بود که همه فکر کنن این پیرمرد همون ژان والژانه. خب شهادت شهود رو شنیدیم، حالا زندانی رو بیارین جلو تا حکم دادگاه به ایشون ابلاغ بشه. متهم شام ماتیو، دادگاه پس از شنیدن دفاعیات شما و وکیل مدافع این حکم آری جناب، لطفاً صف کنید. آقای رئیس دادگاه، این منم که باید توقیف بشم. این مرد ژان والژان نیست، ژان والژان واقعی منم. دستور بدید منو توقیف کنن. موضوع چیه؟ شهردار همون ژان والژانه. پیداست که حرف منو باور نمی کنین. بسیار خوب، بهتون ثابت می کنم. خیلی وقت هم دیگر رو ندیدیم بوده. من رو به خاطر نمیاری ولی من تو رو خوب میشناسم. روی بازوی چپ تو تاریخ 1/3/1815 خالکوبی شده. میبینی این درست همونیه که گفتم، روزی که ناپلئون در کان پیاده شد. حال بالو چطوره؟ هنوز اثر سوختگی روی شونه راستش هست یا نه؟ بله هست، من مطمئنم که خودشه. حالا حرف منو باور میکنین؟ ژان والژان واقعی منم. با اینکه مطمئن شدن مردی که در مقابلشون ایستاده ژان والژان واقعیه، ولی همه اونقدر شوکه شده بودن که قادر به حرکت نبودن. متشکرم که حقیقت گفتی. همه گوش کنید، من نه قصد فرار دارم نه مخفی شدن. همه میدونین من کی هستم و کجا زندگی میکنم. هر وقت بخواییم میتونین بیاین منو توقیف کنین. من در اختیار شما هم. جان جای دوری رفته خیلی خوشحال شد. فکر کرد رفته کوزت رو بیاره پیش اون. ولی هرچه از پنجره بیرون رو نگاه کرد، هرچه انتظار کشید، خبری از کوزت نبود. لحظات به سختی میگذشت. شهردار هنوز بر نگشته؟ هنوز نه، آفتاب مدتی طلوع کرده. ولی برای تو زوده، باید بیشتر از اینا استراحت. من دیگه مریض نیستم، اگه بخوای میتونم اینو ثابت کنم. میبینی هنوزم حالت خوب نشده. فانتین از فکر دیدن مجدد کوزت روحیه بسیار خوبی داشت. تمام روز و مثل بچه ها شاد و شنگول بود. هنوز
هنوز برنگشته، دیگه زیاد طول نمیکشه. اون الان 7 سالش تموم میشه. اگه تور سفید به سرش ببنده، جورابای ساق بلند بپوشه، مثل یک دختر بزرگ به نظر میاد. دستاش خیلی قشنگ بود. آقای شهردار، کوزت کجاست؟ نگران نباش دخترم، اون اینجاست. آقای شهردار، زندگی فانتین در عشق کوزت خلاصه شده بود. کجاست؟ اون کجاست؟ خواهش میکنم بیارینش پیش من. تو هنوز تب داری؟ اگه اونو ببینی بیش از حد هیجان زده میشی، حالت بدتر میشه. من حالم خوبه، میبینین حالم خیلی خوبه. نه، حالت تو خوب نیست. اینوش صداشو شنیدم. در واقع صدای بچه های همسایه بود، ولی فانتین صدایی جز صدای کوزت نمیشنید. زد بود، صداشو شنیدم. داره میاد، الان میاد اینجا. بیا دخترم، بیا کوزت. بازیس جابر حتما اومده منو توقیف کنه. من چی کار کنم؟ نگران نباش، با تو کاری نداره، اومده منو توقیف کنه. شما آقای شهردار؟ اون دیگه شهردار نیست، یک دزد سابقه داره به اسم ژان والژان که باید توقیفش کنیم. جابر، یه چیزی ازت میخوام. من آقای بازرس خطاب کن. سه روز صبر کن تا من برم بچه این زنو بیارم. فقط به 3 روز مهلت احتیاج دارم. مزخرفات کافیه. تو میخوای بری بچه این زنو بیاری؟ داری دروغ میگی که بتونی فرار کنی. نمیذارم فرار کنی. چی میره بچه منو بیاری؟ پس کوزت الان اینجا نیست. کوزت اینجا نیست. فانتین خیلی خب بریم. تو اونو کشتی، تنها چیزی که اونو زنده نگه داشته بود نابود کردی. آخری شعله لرزان زندگی اونو خاموش کردی. جابر کافیه جان والژان، تو توقیف هستی. سرانجام جان توسط جابر توقیف شد. با اینکه همه اینقدر دوستش داشتن، حالا که یه مجرم سابقه دار شناخته شده، کسی توجهی به اون نمی‌کنه. باید یه جوری به کوزت کمک کنم. من به مادرش قول دادم، این وظیفه وجدانی منه. اون شب خواهر سامپری برای دعا کنار فانتی نشسته بود و فکر می‌کرد جان چه موجود نازنینی. آقای شهردار، چطور تونستی برگردی؟ فرار کردم خواهر، فقط چند تا میله رو خم کردم، همین. بگیرش، با این پول مراسم تدفین فانتین رو انجام بده. آقای شهردار، من باید زودتر حرکت کنم. نمیخواین فانتینو ببینی؟ نه، دنبالم هستن، باید عجله کنم. به علاوه پای کوزت در میونه. من به فانتین قول دادم مواظبش باشم. اون بالا یه نوری میبینم، عجله کنین. زود اون درو ببند. بله. بهت نشون میدم که به قولم عمل میکنم. کوزتو نجات میدم، مطمئن باش. مامان! در همون لحظه کوزت که از مرگ مادرش بیخبر بود، بی صبرانه انتظار روزی رو میکشید که مادرش بیاد اونو به خونه ببره. ولی چه انتظار بیهوده‌ای!